مراقبه. اوشو. راوی شیدا یوسفی. فصل 5. چند تکنیک ساده. 1. تلگرافی باشید. موقع حرف زدن فقط چیزی را که لازم است بیان کنید. درست مثل اینکه می‌خواهید یک تلگراف بزنید. فقط اجازه دارید 10 کلمه را استفاده کنید. به حرف زدن مردم دقت کنید. حتما تعجب می‌کنید. سوء تفاهم همه جا دیده می‌شود. شما یک چیز می‌گویید، بقیه چیز دیگری می‌فهمند. اگر مردم فقط 5% مقدار فعلی حرف می‌زدند، دنیا محلی بسیار ساکت‌تر و صلح آمیزتر می‌شد. باور کنید، فقط 5% از آنچه می‌گویید برای بیان خواسته ها و منظورتان کفایت می‌کند. وقتی تلگرافی حرف می‌زنید، به یاد داشته باشید در بیان و استفاده از کلمات محدودیت دارید. این مراقبه را انجام دهید و با کمال تعجب مشاهده می‌کنید که در طول روز چقدر به حرف زدن کمی احتیاج دارید. تکنیک 2. بحران. هر وقت از بیرون تحت فشارهای مختلفی هستید که زیاد هم در زندگی اتفاق می‌افتد، وارد شدن به مراقبه به صورت مستقیم بسیار سخت می‌شود. بنابراین قبل از شروع هر مراقبه‌ای می‌توانید از این دستور برای خنثی کردن فشارها استفاده کنید. مرحله اول. همه واقعه چیزی جز یک رویا نیست. برای 15 دقیقه در سکوت بنشینید و در ذهن خود تصور کنید که تمام جهان یک رویا است. دنیا را به صورت رویایی فرض کنید که هیچ چیزی در آن واقعیت ندارد. مرحله دوم. همه چیز گذراست. مرحله دوم این است که به خود بفهمانید همه چیز به زودی ناپدید می شود. خودتان هم همینطور. شما از روز اول و همیشه که اینجا نبودید و برای همیشه هم اینجا نخواهید بود. بنابراین هیچ چیزی دائمی و ماندگار نیست. مرحله 3. شاهد باشید. 3 این که شما فقط شاهد هستید. شما مثل کسی که مشغول تماشای فیلم است فقط شاهد هستید. بدن خود را ریلکس کنید و برای 15 دقیقه شاهد باشید. حتم داشته باشید که می توانید با مشکل خود کنار بیایید. این دستور را موقعی که احساس می کنید مراقبه کردن برایتان مانند عادت شده است هم انجام دهید. این دستور مانند داروست. دارویی برای تقویت مراقبه یا هنگامی که فشارهای زندگی مانع مراقبه می شوند. تکنیک 3. فکر نکن، احساس کن. یکی از چیزهایی که بشر امروزی در حال از دست دادن آن است احساس است. او یاد گرفته است تا به جای احساس کردن در هر موردی فکر کند. این دستور درباره کمک به برگرداندن احساس به جای فکر است. سعی کنید احساس خود را رشد دهید. وقتی چیزی را میشنوید، کسی یا چیزی را لمس میکنید، غذا میخورید، حمام میگیرید و وقتی زیر دوش هستید، حرارت آب را حس کن. در مورد آن فکر نکن. فقط سردی یا گرمی آب را حس کن. ذهن خیلی ساده به شما میگوید آب سرد است یا آب گرم است. به همین سادگی. اما همین سادگی و تصور ذهنی آن حس را از شما میگیرد. وقتی حمام میگیرید فکر نکنید. فقط حس کنید.
چیزی را هم تصور نکنید. دقت کنید، همان لحظه‌ای که سعی می‌کنید درباره آب و دمای آن حرف بزنید، حس آن را از دست می‌دهد. حرف زدن زیاد باعث می‌شود تا درباره هر چیزی از عمق احساس خارج شوید. همین کار را با افکارتان انجام دهید، یعنی آنها را هم حس کنید. با خود تکرار کنید اینها افکار من هستند و سعی کنید آنها را هم حس کنید. هیچ کدام از این افکار مال شما نیستند. آنچه مال شماست سکوت درونتان است. این سکون درونی را کسی به شما نداده است، بلکه از روز اول با شما متولد شده است. اما افکار به شما داده شدند و شما نسبت به آنها شرطی شده اید. اگر افکار مال شما نیستند، پس اهمیتی هم ندارد. تکنیک 4. لبخند درونی. زمان انجام این مراقبه. هر وقت نشستید و کاری ندارید. مرحله اول، از دهان تنفس کنید. خود را ریلکس کرده و بگذارید تا قدری دهانتان باز باشد. شروع به تنفس از راه دهان کنید، ولی نه خیلی عمیق. فقط بگذارید تا با نفس کشیدن در بدنتان احساس سبکی کنید. این کار را برای مدتی انجام دهید تا وقتی احساس کنید نفستان سبک شده است و فک پایینی کاملا شل و ریلکس است. مرحله دوم، لبخند را حس کنید. در این مواقع یک لبخند را در درون خود حس کنید، نه روی صورت، بلکه در تمام وجودتان. حتما هم می توانید این کار را انجام دهید. این لبخند قرار نیست روی صورت شما قرار بگیرد. این لبخند یک لبخند درونی است که در تمام وجودتان رخنه می کند. نمی توان خیلی آن را توضیح داد. باید سعی کنید تا بتوانید آن را حس کنید. مثل این است که شکمتان در حال لبخند زدن است. این لبخند خیلی نرم و لطیف است. مثل اینکه یک گل رز در درون شکمتان در حال باز شدن است و رایحه خودش را در تمام بدن پخش می کند. اگر بتوانید این تمرین را مرتب انجام دهید و آن را کاملا حس کنید، در تمام شبان روز خوشحال خواهید بود. هر وقت هم احساس کردید که آن شادی را گم کردید، چشمتان را ببندید و دوباره همان لبخند را در درونتان پیدا کنید. هر وقت که بخواهید می توانید. تکنیک 5. حاله محافظتی. زمان این مراقبه. هر شب قبل از خواب و صبحها اولین کار بعد از بیدار شدن از خواب. مدت زمان 4 تا 5 دقیقه. مرحله اول، یک حاله تصور کنید. روی تخت خود بنشینید و یک حاله حفاظتی اطراف بدن خود در نظر بگیرید. این لایه باید چیزی حدود 10 تا 20 سانت با بدن فاصله داشته باشد. شکل آن مثل بدن خودتان است و به همان صورت بدن شما را در بر گرفته است و آن را حفاظت می کند. درست مانند یک غلاف. بعد در حالی که این حس را در خودتان به وجود آوردید، به خواب بروید. فکر کنید این حاله عین یک پتو بدنتان را می پوشاند و باعث می شود تا نگرانی و اضطراب‌ها راهی برای ورود به پیکرتان نداشته باشند. با خود اعلام کنید هیچ موجی از بیرون نمی تواند شما را تحت تأثیر قرار دهد. وقتی به خواب رفتین، این تصویر در ناخودآگاه شما نقش می بندد و باقی می ماند.
مرحله دوم، صبح‌ها. وقتی احساس کردید که کاملا از خواب بیدار شدید، بدون اینکه چشمانتان را باز کنید، فقط همین حاله را در اطراف خود در نظر بگیرید و ببینید که عین یک غلاف حفاظتی شما را در بر گرفته است. این تصور را برای 4 تا 5 دقیقه با خود داشته باشید و بعد از رخت خواب بیرون بیایید. مرحله سوم، هر زمانی در طول روز. در هر زمانی از روز که به خاطر آوردید، این غلاف را حس کنید. هر کجا که شد، فقط خیلی ریلکس دوباره خود را در درون آن حس کنید. برای تمام ما تخلیه انرژی و خستگی در طول روز اتفاق می افتد، چون نمی‌دانیم که چطور از خودمان محافظت کنیم. کسانی که در اطراف ما هستند به وسیله امواج و ارتعاشات مختلفی روی ما تأثیر می‌گذارند. یکی از کنار شما می‌گذرد و چیزی انرژی را به سوی شما رها می‌کند. اگر قرار باشد شما مرتب این انرژی ها را دریافت کرده و آنها روی شما اثر بگذارند، دچار مشکل می‌شوید. مراقبه های مختلف شما را به شدت حساس می کنند. انجام این تمرین شما را به خوبی محافظت می کند. این تمرین را مخصوصاً بعد از مراقبه های عمیق انجام دهید تا انرژی خوبی را که در طول مراقبه به دست آوردید حفظ کنید. همسفران عزیز شیدایی، برای همراه شدن با تکنیک‌های بعدی در کانال یوتیوب شیدایی عضو شوید تا هفته آینده جمعه مجدد تکنیک‌های بعدی را با هم مرور کنیم. نماسته.